هلو گایز، خیلی خوش اومد به یک ویدیو جدید از من میلاد هستم. تو این ویدیو قراره بهتون یاد بدم که چطوری یه سرور تویک بسازید و قبل از این میخوام بهتون یه توضیحات کوتاه بدم، بعد بریم بهش ساخت. اول از اینکه سرور تویکو که میخوایم بسازیم رو خیلی از پروتکل‌ها، یعنی خیلی از شرکت‌های اینترنتی کار نمیکنه این پروتکل. الان به خصوص میشه گفت روی رایتل ADSL ها که خب خیلی هاشون رو من تست کردم بجز مخابرات کار میکنه، ولی خب بعضی وقت کار میکنه رو مخابرات هم. بستگی به IP که میخرید داره و شاید از یه IP خریداری کنید از یه شرکت که کل شرکت های اینترنتی آسیاتک، مخابرات، ایرانسل همه رو جواب بده، حتی TDLT ها همه رو جواب میده. بستگی به IP تون داره. به همین دلیل من حالا از اونجایی که سرور میگیرم اونا رو جواب نمیده، ولی خب ADSL ها رو همه رو جواب میده به جز مخابرات. بعد سیم کارتی ها رو رایتل رو جواب میده، ولی خب الان من رو ADSL و سرعت 16 میخوام یه دونه تست بگیرم. بریم اول از اینکه بسازیمش، بریم به شروع ساخت این ویدیو. آقا ما شروع میکنیم. اول از اینکه ما باید برنامه پوتی رو داشته باشیم. بعد از اینکه برنامه پوتی رو داریم، اول از همه میایم یه هاست میگیریم سرورمون رو. بعد از همه بعد از اینکه سرور رو گرفتیم ما میایم اینجا چی کار میکنیم؟ اول از همه توی برنامه پوتی سرور میزنیم. حتما باید پورتش 22 باشه، چون حالا شاید هم شما چنجش کرده باشی، ولی حالا بستگی به اونایی داره که حالا قبلا سرور داشتن پورت رو تغییر دادن یا نه، یا آقا سرور نو خریدید. سرور نو همیشه پورتش 22. خب یوزر نیم رو وارد میکنی، پسورد هم که همینه. ولی خب بعد از این هاست قراره پاک بشه، یعنی این هاست موجود نیستش. بعد از این ویدیو نگرفت، کپی پیست کردم ولی مجبورم تایپ کنم. خب یک کلیرش کنیم. خب ما اول از همه میریم توی لینک توی گیت هاب که بخوایم دستور رو نصبش کنیم. بکنم براتون سخت باشه بخوای اینجوریش میکنم بهتره. خب ما میذاریم نصب میشه. خب من یه توضیح بدم تا این دانلود بشه. بعضیا میتونن از سرور دبیان استفاده کنن، بعضی هم از اوبونتو، ولی خب من خودم دبیان نصب کردم وقتی اینکه حالا سرعتش باز یکم بهتر از اوبونتو. حالا شاید نظر اشخاص دیگه که تخصصشون از من بیشتره شاید برعکس بشه، من نمیتونم دخالت کنم، ولی خب من خودم با این راحت ترم. خب اولیش گزینه 1 برای نصب این استاله. حالا چون چینیه میتونید خودتون با گوگل ترنسلیت ترجمه کنید و ببینید دیگه. حالا اولیه من میزنم برای نصب. دوره 1 اینا رو شما توی گوگل ترنسلیت که بزنید میاره و این تنها توییک نمیسازه، هستوریا هم میسازه، بعد ویتورایی هم میسازه. ولی خب اینو یه توضیحی که بخوام بدم، اینو نمیتونید بیاید بفروید به اشخاص دیگه، چون یه دونه توکن میده واسه هر شخص، یه توکن جدید ایجاد نمیکنه. به همین دلیل شما میتونید از این استفاده کنید و واسه خودتون، اگر یوتیوبر هستید، اگر کار برنامه نویسی انجام میدید، اگر میخواید تحریما رو دور بزنید، تنها خودتون هستید، این بهترین گزینه است. سرعت خیلی بالایی هم داره، یعنی خب خیلی از بچهای یوتیوبر که براشون ساختم اونا هم از همین تویک استفاده میکنن و خیلی سریع ویدیوهاشون رو آپلود میکنن تو یوتیوب و خیلی آپلودانش قویه. وای میسیم که تا ایجاد بشه توکنا. خب این داره اول پورتا رو ایجاد کرد و الان در حال ساختشه. بریم برای اینکه نکنید الان VLSS ویتوری داره میده، بعد VME ویتوری هستوریا میده و این هم پروتکل توییکشه. این پروتکل توییکه که ما میایم میزنیم.
خب ما باید الان توکنمون که ایجاد شده، الان که توکن که ایجاد شده، ما همین که کپی کردیم یه راست کلیک که میبینید حالا توکن رو میاره این پایین، میایم توی برنامه نکوری توی ویندوز، بعد حالا نکو باکس یا نکوری فرقی نداره، بعد ادش میکنیم. توکن ما اومد اینجا. حالا ورژنش حتما مهمه، باید بالا باشه که بتونه ساپورت کنه. حالا چون من نسخه 4ش نسخه بتا هستش دارم از اون استفاده میکنم. نیمش رو دوست داشتید میتونید عوض کنید که من همیشه میذارم میلاد می. خب بعد استارت میکنیم. الان میبینید که داره به من پینگ میده. حالا من چون یک لحظه سیستم پروکسی، خب ما میریم الان یه تست بکنیم ببینیم سرعتش چجوریه. میریم اول از یوتیوب شروع میکنیم. حالا یه دونه همین یوتیوب رو تست میکنیم سرعتش چجوریه. اگر خب تبلیغات داشته باشه من احتمال میدم که تبلیغات رو رد کنم. خب بریم الان مثلا همین ویدیو رو ببینیم 3 دقیقه تایمش، ببینیم چجوریه سرعتش. خب روی 1080. خب نکنید سرعت دانش، تازه من ADSL هستم، حالا بودن داره 2 مگ شاید به من بده، ولی خب میبینید داره که با سرعت بالا دانلود میکنه ویدیو رو. بعد مثلا بزنیم جلوتر، باز بزنیم جلوتر ببینیم شاید مثلا از اینجا اذیت کنه. خب میبینید که اوکی، یعنی از وسط هم که شروع میکنیم ویدیو اوکیه. این سرعت پروتکل خود توییک بودش. حالا بخواید از استوری هم میتونید استفاده کنید. چند لحظه این هشش میید بالا، هیچ فرقی نداره با توییک، جفتشون توی یه حد سرعتشون فرق نداره، ولی خب من خودم اکثرا از توییک استفاده میکنم. ولی خب استوری هم میتونید ایجاد کنید و برای خودتون بزنید. حالا راحت از یوتیوب و خیلی جای دیگه میتونید استفاده کنید و کارتون رو راه بندازید. خیلی سرعت خوبی داره، 100% توصیه میکنم استفاده بکنید برای خودتون، حتی اگر شغلتون یوتیوبری یا برنامه نویسی نیست، سرعت خوبی داره. امیدوارم از این ویدیو راضی باشید. تا ویدیو دیگه، بدرود.